سلام، به دومین قسمت از برنامه افسانه‌های بیدل خوش اومدین. من امیدم، با میلاد و مرزیه اومدیم سراغتون تا امروز داستان بوباتون رو بررسی کنیم و با هم دیگه بخونیمش. سلام بچه ها. سلام، منم میلادم و خوش اومدید. سلام، منم مرزیم و قراره سری بزنیم به یکی از اون مدرسه های لوکس و خیلی مبادی آداب دنیای جادوگری. گمان می رود بوباتون جایی در پیرنه باشد و بازدید کنندگان در توصیف آن از زیبایی نفسگیر قصری می گویند که در اطرافش باغهای منظم و طرحدار و چمنزارهایی است که به وسیله جادو از چشمانداز کوهستانی ساخته شدند. اکثریت دانش آموزان مدرسه بوباتون فرانسوی هستند، اما تعداد زیادی دانش آموز اسپانیایی، پرتغالی، هلندی، لوکزامبورگی و بلژیکی نیز به این مدرسه می روند. بوباتون و دورمسترنگ هر دو نسبت به هاگوارتس دانش آموزان بیشتری دارند. گفته می شود بخشی از بودجه قلعه و محوطه خیره کننده این مدرسه بلندآوازه با طلای کیمیاگری تامین می شود، چرا که نیکولاس و پرنل فلامل در دوران جوانی در مدرسه بوباتون با یکدیگر آشنا شدند و فواره باشکوهی در وسط فضای سبز مدرسه که گفته می شود خاصیت شفابخش و زیبایی بخش دارد به یاد آنها نامگذاری شده است. بوباتون همیشه رابطه دوستانه‌ای با هاگوارتس داشته. با این حال بین این دو مدرسه رقابت سالمی در مسابقات بین المللی وجود داشته، از جمله تورنمنت 3 جادوگر که در آن بوباتون سابقه 62 و هاگوارتس 63 قهرمانی دارد. علاوه بر فلامل ها، افراد مشهوری که قبلا دانش آموز بوباتون بودند از این قرارند: ونسان دوک دو ترفل پیک که در حکومت وحشت با اجرای افسون اختفا روی گردنش و تظاهر به این که از قبل سرش قطع شده از اعدام گریخت، لوک میلفوی قناد بدنام و مسموم کننده ماگل ها و فلور دلاکور که در نبرد هاگوارتس که شهرت جهانی دارد جنگید و وزارت جادوی فرانسه و بریتانیا هر دو مدال شجاعت به او اهدا کردند. خانم مدیر اولمپ ماکسیم اگرچه خودش خلاف آن را ادعا می‌کند نیمه غول است. او باهوش، با وقار و به طور انکارناپذیری با ابهت است. خب، داستان بوباتون یه داستان نسبتاً کوتاهه. اصلا داستان که بهش نمیشه گفت، همون به قول میلاد داستانه که یه در مورد این مدرسه توی کتاب جامعاتش یه سری جزئیاتی رو خوندیم، ولی خب قطعا جزئیاتی که توی این داستان بود خیلی بیشتر بود. یکی از چیزایی که برای خود من شاید بیشترمون اوایل نکته مبهمی بود این بود که همشون دخترونه، یعنی تک جنسیتیه یا واقعا پسرا هم هستن که کتاب حالا تو لوموس دیدیم که یه اشاره کوچیکی هم به پسرا فکر کنم شده بود برای بوباتون، ولی تو این داستان فهمیدیم که نیکولاس فلامل هم بودجه اونجا رو تامین می‌کرد، خودش اونجا درس می‌خونده و یه سری جادوگر دیگه هم که دیدی نام بردن که بعضیاش مذکر بودن. برای من جالب بود. آره، توی کتاب اگر اشتباه نکنم شب اون جشن رقص میگه که اون همراه‌های رون و هری فکر کنم با بچه‌های بوباتون میرن. بله پس بله. نشون میده که خب پسرم داره دیگه. بله. یه چیز جالبی که حالا من فکر کنم لازم باشه توضیح بدیم که توی این داستانک بودش، اشاره شده که ونسان دوک دو ترفل پیک که در حکومت وحشت با اجرای افسون اختفا روی گردنش و غیره توضیح داده. این حکومت وحشت یه چیز خیلی جالبیه که خب شما ندیدیم. بعد از اینکه فرانسه انقلاب میشه، اون انقلاب بزرگ فرانسه رخ میده، حدود 1 سالی انواع و اقسام آدم ها اعدام میشن، به تیغ گیوتین سپرده میشن در واقع،
و دیگه حالا این وسط یک سری آدم بودن که انگم بهشون میخورده یا نمیخورده، واقعا خیانت میکردن به اون انقلاب، قصد خیانت داشتن و طرفدار پادشاهی بودن، و یک سری ها هم که خب واقعا انگار که باسهشون پاپوش درست میشه دیگه. اون دوره 1 سال خورده‌ای رو به اسم دوران وحشت یا حکومت وحشت ازش اسم میبرن توی تاریخ فرانسه، و اینکه خانم رولینگ اینجا آورده بود از یک همچین کانسپتی استفاده کرده بود توی داستانکش، خیلی واسه من جالب بود. نکته جالب دیگه‌ش هم حالا در مورد همین نیکولاس فلامل که من خودم هم یادم نبود اینه که زده با اون طلاهایی که اینا درست میکردن از کیمیاگری بودجه این قلعه تامین میشده، یه جوری چیت کد داشته میزده دیگه. خب پس نامحدود بوده دیگه، همجوری میزده خرجای اینا رو تامین میکرده. خیلی مدرسه لوکسوری بوده. آره همه خیلی هم هزینه ها به عهده نیکولاس فلامل بوده. و خیلی هم محوطه بزرگ و پرخرج، یعنی تامین نگهداری این مدرسه واسه خودش یه خزانه پرپیمونی میخواد حقیقت. آره دیگه، ظاهرش هم خیلی تعریف کرده. آره بعد یه زده فواره با شکوهی که خاصیت شفابخشی و زیبابخشی داشته. من دوباره از این قسمت این داستان میخوام به این برسم که بوباتن که حالا اسم این مدرسه هست، در حالت عادی من یکی از دوستان هم فرانسه زندگی میکنه، ازش پرسیدم، استعلام گرفتم، به معنی چوب دستی های زیبا هستش، pretty vans، که خب نشون این مدرسه هم 2 چوب دستیه که 3 تا ستاره ازشون آره زده بیرون. که حالا یکی این برداشت رو میشه باباتن کرد، یکی اینم که خیلی جالب بود، یه جایی یه متنی رو خوندم نوشته بود اون باتنش میتونه اشاره به عوامل این مدرسه داشته باشه، که خیلی واسه من جالب بود، که یعنی عوامل زیبا یا کارکنان زیبا، دانش آموزان زیبا، یعنی اشاره هم به این موضوع داشته باشه. و این فواره زیبایی بخشو که دیدم، این 2 خیلی منطقی کنار هم واسه من اومدش، خیلی جالب بود. اشارم شده بود خیلی که زیبایی تاکید داره. آره خیلی گفته بود دانش آموزا اکثرشون داف و پافن، همشون کلا همه خوشگلن اونجا. آره خیلی مدرسه پلنگ محوریه، که پلنگ تربیت کنیم، تحویل جامعه جادوگری بدیم. دستشون درد. بله. و در ادامه مطالبی که حالا من از بوباتن جمع آوری کردم، یه چیز جالبی که هستش اینه که توی همین تحقیقاتم به اسم روزنامه جادوگری دنیای جادویی فرانسه رسیدم، یعنی روزنامه جادویی جامعه جادوگری فرانسه رسیدم، که خب اولین بار بود نمیدونستم خودم حقیقت. لکری دلا گارگویل اسم این روزنامه است، که معنیش میشه جیغ یا فریاد زدن گارگویل. حالا اگه گارگویل نمیدونین چیه، یا از لوموس رو گوش ندین یا کتابایی که خونده باشین، اون اشیایی که مترجم‌های ایرانی به اسم ناودون کله اژدری ترجمه کردن همون گارگویل هست. همون گارگویل هستش که اسم این روزنامه اشاره داره به این گارگویل. و توی سال 1927 این روزنامه یک رسوایی کلاهبرداری به وسیله معجون‌های جادویی رو افشا میکنه که مربوط میشده به دانش آموزای بوباتن. شرح حال کاملی ندادن، اما این رسوایی که این روزنامه اعلام کرده دقیقاً مصادف میشه با همون اتفاقاتی که توی فیلم جنایات گریندلوالد میفته، که اون سیرک توی فرانسه هستش و میبینیم که کریدنس یه اتفاقاتی اونجا رخ میده. اون خبر که توی روزنامه چاپ میشه
توی همون روزا این خبر هم توی روزنامه همون روزنامه چاپ شده بوده. این خیلی جالب بود. آره نمیدونستم. آره من یه خود زیادی گشتم واسه پول. من بگم این نیکولاس فلامل با این همه پول، این هم منابع مالی، چرا انقدر خونش داغون بود توی اون قسمت جانوران شگفت‌انگیز؟ ساده زیست بوده. چرا؟ ساده زیست بوده. یعنی نمیتونه تکونم بخوره، یادتونه این شکلی بود، اینقدر پیر بود. خیلی وحشتناک بود و بامزه. خیلی با جیکوب دست داد استخوناش خورد شد. یعنی در این حد فسیل بود. آره فکر کنم اینو یه دفعه توی دوموس هم گفتم. من بعد اون قسمت جانوران شگفت‌انگیز رفتم تاریخ اون اتفاق تو پرلاشز رو سرچ کردم ببینم قبر صادق هدایت هم تو اون آتش سوزی پرلاشز بوده یا نه، و نبوده. بعدش مرده صادق هدایت. خیلی درگیر بودم از نظر تاریخی. آره. یه نکته دیگه هم که حالا منم میخوام اشاره کنم اینه که این مدرسه هم جادوگر بدنام و تبهکار داره. یه جورایی آخه اینجوری احساس میشد که فقط دورمسترن یا شاید هاگوارتس باشن که از این دانش آموزا تربیت میکنن، ولی خب تو این داستان دیدیم اون لوک میلفوی، همون قنادی که ماگلا رو مسموم میکرده، خب اونم بله. به نوع خودش بدنام بوده دیگه. واسه واقعا به مدرسه ربطی نداره دیگه، به ذات اون دانش آموز است دیگه. یه چیزی که حالا تو حرفای مرضیه هم بودش واسه من خیلی جالب بود این بود که این خونه نیکولاس فلاملی که اشاره کردی، من چند روز پیش توی اینستاگرام دیدم که یه ایرانی، یک فرد ایرانی تو فرانسه و رفته و جلو خونه‌ای که توی حالا پاریس، خود شهرداری پاریس سنگیو زده که اینجا خونه نیکولاس فلامل بوده. خیلی بی‌شباهت بود به چیزی که توی فیلم آورده بودن حقیقت، و من خیلی جا خوردم. اون خونه‌ای که خونه نیکولاس فلامل بوده با اون چیزی که توی فیلم جنت گریندوالد به تصویر کشیده شده خیلی تفاوت داشتم و این چیزی که خب هست، من حقیقت باسم عجیب بودش. آره دیگه میتونستن اصلا یه سرچ کوچیک بکنن از یه چیز شبیه همون استفاده کنن. باریکلا. آره خیلی ساده میتونه، چون هستش دیگه، یعنی یه چیزیه که یک منبع تاریخی داره. ولی یه نکته دیگه هم من در ادامه این نکته که امید گفت اضافه کنم. توی کتاب 4، یعنی هم کتاب جام آتش، اون فصل فکر میکنم 8 یا 9 کتاب باشه که بعد از جام جهانیه و اون فصل دارک مارک دیگه، فصل همون نشان شوم یا همون نشان ولدمورت، ما متوجه این موضوع میشیم که چند تا دختر فرانسوی زبان دنبال خانم ماکسیم دارن میگردن و آره. تو محوطن باریکه. آره تو نزدیکای جنگل. آره. نزدیکای جنگلن و دارن دنبال خانم ماکسیم میگردن. یه چیزی که میشه بهش یعنی این نتیجه گیری رو کرد اینه که خب برخی از دانش آموزای بوباتن به همراه خانم ماکسیم توی فینال جام جهانی 1994 جام جهانی کویدیچ حضور داشتن، ولی این چند تا سوال رو واسه همون ایجاد میکنه. اول این که آیا دانش آموزان بوباتن مثل دانش آموزان هاگوارتس تعطیلات تابستانی دارن یا ندارن؟ و اگه دارند آیا این گزینه وجود داره که مثلا کسانی که دوست دارن توی مدرسه بمونن میتونن تابستون رو توی مدرسه سپری کنن، یا این فقط یه موقعیت استثنایی بوده که چند تا دانش آموز توسط مدرسه انتخاب شدن و به همراه مدیر مدرسه‌شون اومدن فینال جام جهانی رو ببینن؟ میلاد یا یه گزینه سومی میمونه، یا تیم مجارستان با بازیکنش ویکتور بازی داره و مادام ماکسیم تصمیم گرفته سر از آدم‌هایی که قراره توی مسابقه حضور داشته باشن و بیاره که جارو سواری این رو ببینن.
میتونه این باشه، ولی من میتونم میشه اینجوری هم آخه گفتش که با پنهونکاری که کارمندان و مدیر دورمسترنگ از خودشون و مدرسهشون دارن، این گزینه خیلی درصدش کم میشه، ولی این گزینه هم میتونه باشه دیگه. آره مثلا مدیر خانم ماکسیم، مادام ماکسیم اومده یه بررسی هم از گزینه احتمالی مدرسه دورمسترنگ توی جام تورنمنت 3 جادوگر داشته باشه. چون یک نکته این وسط هست، من فکر میکنم که مادام ماکسیم به نسبت کارکاروف و حتی دامبلدور آدم با سیاست تریه برای برنده کردن دانش آموزاش. بله. یعنی کارکاروف یه روی کرده خشونت آمیز داره، دامبلدور یه روی کرده ما با هم دوستیم، برادریم، دور هم حال کنیم داره. این با سیاست تره، برای این گفتم. چون اشاره هم میشه که فوق‌العاده خانم باهوشی هم هستش. مادام ماکسیم فوق‌العاده خانم باهوشی هم هستش و از رفتاری که با هگرید داره توی همون شب یولبال یا جشن کریسمس یا همون جشن رقص، با رفتاری هم که با هگرید داره میشه یک همچین چیزی رو برداشت کرد دیگه، که خب اونجا عاقلانه رفتار میکنه تا احساساتی یا عاطفی دیگه. بیشتر سیاست مداره. کارکاروف بیشتر رو بازی میکرد، یه جوری احمق بود در واقع. هرچه این باهوش بود گندلات قشنگ. آره هر کسی قشنگ گندلات بود کارکاروف. آره. البته خب حالا توی این داستان هم اشاره کردیم، حالا با صدای خودت شنیدیم که رابطه هاگوارتس و باباتن همیشه دوستانه بوده و این دوتا مدرسه همیشه در قالب همین جام 3 جادوگر با همدیگه رقابت نداشتن. چندین بار هم رقابت شطرنج داشتن که با اختلاف مدرسه باباتن از هاگوارتس پیشی داره دیگه، یعنی خیلی بیشتره، تعداد بردهاشون خیلی بیشتره نسبت به بچه‌های هاگوارتس. اینم جالب بود که بهش اشاره کنیم. من دیگه حرفی ندارم، میتونیم خداحافظی کنیم اگه شما هم حرفی ندارید. آره منم حرفی ندارم. منم دیگه چیزی در مورد این مدرسه ندارم جز اینکه قشنگن دیگه. آره. باشن. مرسی که خوشگلین. زیبایی بصری ایجاد کردن. مرسی که خوشگلین. آره میتونیم مثلا سوال این اپیزود در این رابطه مثلا مطرح کنیم که یه چی تو همین مایه‌های خوشگل مشکلی اینا یه چی مطرح کنیم. آیا اینقدر خوشگل هستین که فکر کنین میتونستین توی مدرسه باباتون درس بخونین یا جاتون توی هاگوارتس و دورمسترنگ؟ آره، یا فکر میکنید لیاقتتون اینه که سالی یه بار ولدمورت به مدرسه‌تون حمله کنه. خب این اپیزود کوتاه بود چون داستانش هم داستان کوتاهی بود، ولی حالا شما بر ما کامنت بذارین حتما، پس بهمون بگین اگه شما تو دنیای جادوگری زندگی میکردین فکر میکنین جاتون تو کدوم یک از این مدارس جادوگری بود، هاگوارتس، بوباتن یا دورمسترنگ. منتظر اپیزود دورمسترنگ ما هم باشین، در مورد اونم حتما صحبت میکنیم و نظراتتون هم حتما کامنت بذارین. مرسی که ما رو دنبال میکنین. من اگه در جواب سوالت امید، اگه من یه خانومی بودش توی همین فیلم جنایات گریندلوالد فرانسوی بود، اگه اون هم دوره میشد تو تحصیلات با من بوباتن رو انتخاب میکردم قطعا. بی خیال تمام قشنگی های هاگوارتس و غیره و ذالک. اونجا هم قشنگی های خودشو داره به هر حال. آره اینم هستش، ولی خب با همین تصور دلنشین منم ازتون خداحافظی میکنم. خداحافظ. من هم بگم که با توجه به شناختی که بصری از بچهای دورمسترنگ داشتم ترجیح میدادم اونجا قبول شم. این به درد بقیه میخوره، به درد من نمیخوره. مرسی که تا اینجا بابا بودید و خدا نگهدارتون. خب پس منم بگم هاگوارتس و خداحافظ. خدا